once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine. بچه ها رسیدیم به شهر شهید پرور ازمیر. 214 لیر عوارضی این شهر بوده. بعد بریم پشت اون کوه ها میشه کوشاداسی. کوشاداسی خیلی جالبه، اون سمت کوهه، بعد میای این ور مثلا میشه دریا. هتل‌ها فقط باید بیای بخوری بخوابی، میدونی؟ بزنه بعدیش اینه دیگه. ما مثلا میریم پیاده روی میکنیم چون اینجا همش جنگلیه دور و بر هتل. واقعا برای اینکه بسوزونی چیزایی که میخوری باید هی بری پیاده روی کنی. خب بچه امروز ما آمدیم منطقه در واقع قدیمی افس یا افسوس تو شهر سلجوق نزدیک کوشاداسی و ازمیر هستیم. اینجا اومدیم بلیط بگیریم که با عمو و زنمو اینا یه بار دیگه بریم اینجا رو در واقع ببینیم. پین نمبر شifre evet. برای خارجی ها 400 لیره، برای ما 60 لیره. خب اینجا ورودی افس. این شهر یک شهر 7000 ساله است. اینجا قبرستوناییه که در واقع جسدها رو میذاشتن داخلش و این سنگ ها چون آهکی بودن جسد خیلی زود تجزیه میشده. دوباره نفر بعدی رو میذاشتن داخلش. کوچیکا برای بچه ها بوده، بزرگا واسه آدم بزرگا. این برم که سالن آمفی‌تئاتر بود اونجا، خیلی بزرگه. اینجا راستی بچه یکی از عجایب هفتگانه جهان هست. خیلی ها 7000 سال پیش یه همچین سازه‌ای رو بسازن. استادیوم تئاتر اجرا میکردن، گلادیاتورها می اومدن شیر مینداختن به جونشون. اینجا هم داشتن دیگه، سنگا رو میتراشیدن کار میکردن. ما اینجا اومدیم بچه داخل. Important again over here is we were mentioning about Saint John the Apostle, if you may remember. Also after Saint John, Saint Paul arrived to Ephesus. Saint Paul, he made like many missionary journeys around Anatolia, and on his third journey, he stayed at Ephesus. میگه اینجا توی کتاب انجیل هم بهش اشاره شده. خب استادیوم رو رد میکنیم، میریم به سمت بازار این شهر و کتابخونه اینجا و این مسیر یه پیاده‌رویه که بسیار قدیمیه، سنگ‌های 7000 ساله و جالبه که اینها اون زمان کانال فاضلاب هم کشیده بودن برای زیر شهر. یعنی دقیقاً این قسمت پیاده روه، یعنی اون زمان اینها پیاده رو هم تعبیه کرده بودن و زیر این پیاده رو
کانال فاضلاب بوده. خیلی جالبه بچه ها همچین عظمتی رو اون زمان اینها در موردش فکر کردن و ما خیلی چیزها رو واقعا از افکار نسل‌های گذشته‌مون داریم. اینجا دقیقاً جایی که به بازار ختم میشه. اینجا بازار شهر بوده. همه اینا حجره‌های مغازه بوده. اینا سرستون‌های مغازه است. دیوارای مغازه ها مونده. شخم در میار میبینیم چیزا. شما لذت میبریم اسمم؟ من عاشق این چیزا. خیلی. بعد اون چیزایی که تو فیلم ها میبینی، قصه هایی که میشنوی، کتابایی که میخونی، همیشه میچی با چشم میبینی. خیلی عالیست. این که اینجا تمدن بوده اون زمان. همین میگم چی تمدنی بوده. میگن 70% اینجا هنوز زیر خاکه، پیدا نکردن کل این شهر رو. 30% اینجوری کشتن بیرون. 70% هنوز زیر خاکه. مثلا اونجا که میبینید چادر زدن، سقف زدن، اونا رو مثلا تازه کشف کردن. در واقع این سمت میرفت به سمت همون بازار، این دروازه، و این برم که کتابخونه قدیمی شهر بوده و همه اینها در دوران بیزانس ها ساخته شده. گیتی ها اینجا بودن. تمدن های زیادی دست به دست شده. بعد افتاده دست عثمانی ها، بعد الان دست دولت جمهوری ترکیه. چه عظمتی بچه‌ها این سازه رو ببینید از این بالا. چجوری اینا رو چسبوندن به هم دیگه که نیفته، بازسازی کردن. چه سرستون‌های خوشگلی. اینجا یکی از زیباترین جاهاییه که تو این منطقه هست، تو منطقه افس یا همون افسوس. این یه تیکه رو من خیلی دوست دارم، خیلی زیباست. چه عکسای زیبایی میشه اینجا انداخت. من که حسابی از اینجا لذت بردم بچه. این قسمت تنها قسمتی که میشه گفت تقریبا سازش کامله دیگه نسبت به جای دیگه. من خیلی لذت بردم، این زیبایی و شکوه رو دیدم. بعد ستونا رو ببینید، با این سیمان ها بازسازیش کردن، چسبوندنش به هم، سنگ های مرمر رو چسبوندن که بتونن اینجا رو دوباره در واقع بنا کنن. خیلی زیباست، خیلی واقعا زیباست. چه نقش و نگاری. این زمان ها اینا کار کردن با این معماری و با این عظمت. بچه اینجا جایی بوده که توالت عمومی شهر بوده، میامدن کنار هم دیگه میشستن روی این سنگا دستشویی میکردن. در واقع اینجا هم کانال فاضلابه. چه ارتفاعی داره؟ نزدیک 3-4 متره.
در واقع این همون جاییه که خودشون رو میشستن، تمیز میکنن. اینجا دادگاه شهر بوده، آدم ها رو می آوردن اینجا محاکمه میکردن. این ورودی دادگاه. خب صبح بخیر. هیچکی نیست تقریبا، چون هوا سرده. همه دارن میرن صبحونه بخورن. استخر خالیه، اما بعد از صبحونه خب دیگه امروز روز آخره، اما اینا ساعت 7 میرن فرودگاه، برمیگردن آمستردام، ما هم برمیگردیم استانبول. این هم از سفرمون. مرسی که همراه ما بودید، مرسی که تماشا کردید، ولاگ ما رو تحمل کردین. اگه خوشتون اومد لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید. اتاق رو هم تحویل دادیم، الان دیگه اینجا نشستیم که دیگه در نهایت ساعت 7 اتوبوس میاد، اما اینا رو بدرقه کنیم برن و دیگه از اونورم ما راه بیفتیم بریم. خب عمو زنمو رو رسوندیم که برن یه سیگارم میکشن بعد میرن. میرن هلند، ما هم میریم استانبول. خداحافظ. خداحافظ عزیزای دلم. خداحافظ.